با سلام خدمت همه علاقمندان دوستان ورزش، عرض ادب و احترام دارم صمیمانه خدمتتون. پنجشنبه هست و دقایقی پیش هفته پایانی رقابت‌های لیگ 22 باشگاه برتر ایران برگزار شد و پرسپولیس تهران در ورزشگاه مملو از تماشاگر وطنی قائم شهر 4-0 میزبان خودش نساجی قائم شهر رو در هم کوبید و مقتدران با 66 امتیاز قهرمان شد. هیچ حرف و حدیثی هم باقی نگذاشت و یه قهرمانی به نظر من پاک در روزی که پرسپولیس از اون ثانیه اول اومده بود در زمین تا بتونه نتیجه بگیره، همون دقیقه 1 علی نعمتی گلش رو زد. بلافاصله پرسپولیس بازی برگشت و یه جورایی شیرازه نساجی پاشیده شد. دقیقه 16 هم که مرداد عبدی بازیکنشون اخراج شد، یعنی از همون لحظه اول باشگاه پرسپولیس و کادر فنی این تیم برای این مسابقه برنامه داشتن و میدونستن اگه این مسابقه رو ببرن میتونن قهرمان لیگ برتر بشن و در نهایت موفق شدن بشن در حضور تماشاگران خودشون و هواداران نساجی. سراسر بازی در اختیار پرسپولیس بود. در اون سوی میدان در کرمان سپاهان اصفهان که منتظر بود بازی رو ببره و منتظر لغزش پرسپولیس در قائم شهر باشه، راه به جایی نبود با توجه به اینکه بازی رو در کرمان 1-0 برد، اما در نهایت نتونست به اون نتیجه دلخواهش برسه و 65-2 شد. همون بازی با ملوان بندر انزلی تساوی در اصفهان کار سپاهان یکسره کرد در لیگ برتر و یه جورایی نتونستن قهرمان بشن. استقلال جشنواره گل به راه انداخت و 7-1 تراکتور سازی تبریز رو شکست داد، نتایجی که امروز رقم خود، نتایجی بود که همه به نفع پرسپولیس بود. در پایین جدول هم نفت آبادان موفق شد بمونه در سیرجان مسابقه و مثل کرمان در شهر خودش به سپاهان باخت و آسانسوری اومد و برگشت به لیگ 1. با اون همه امکانات و پول نتونست بمونه در رقابت‌های امسال. چیزی که مهم هست اینه که پرسپولیس تو 7 هفته پایانی به قدری خوب بازی کرد که 7 پیروزی رو موفق شد کسب بکنه و نشون داد که اون باخت مقابل سپاهان رو بازیکنان پرسپولیس ازش درس گرفتن و موفق شدن، هم قسم شدن و بازی های لیگ برتر رو بردن و قهرمان شدن. یحیی گل محمدی این برای بار سوم است که با پرسپولیس قهرمان لیگ برتر میشه. پرسپولیس برای 8th بار در لیگ برتر قهرمان شد و خدمتتون عرض بکنم که برای 15th بار باشگاه پرسپولیس جام قهرمانی رو بالای سر برد، رکورددار قهرمانی در ایران هست. من تبریک عرض میکنم به هواداران پرسپولیس، بازی بسیار درجه یکی بود و امیدوارم در جام حذفی هم بتونن نتیجه بگیرن. در نهایت هر تیم برای فوتبال برنامه داشته باشه میتونه موفق بشه و پرسپولیس هم نشون داد که با برنامه‌ریزی میتونه به همه چیز رسید. شب روزتون خوش مردم ایران.